چی کار میکنی شروین؟ دستمو ول کن. ول نکنم چی کار میکنی؟ وقتی بهت گفتم دیگه چیزی بینمون نیست، پس چرا اینطوری دنبالم راه میگفتی؟ منم حرفمو بهت زدم. بین خودم و خودت نمیذارم نفر سومی بیاد. سومی اومده. خیلی زودم اون نفر سومی که ازش میترسیدی میاد. اون شوهرمه. چی کار میکنی؟ دردم گرفت. ولم کن. چرا؟ دردی که من میکشم و نمیبینی. من تصمیممو گرفتم. من همچین تصمیمی رو قبول ندارم که بخواد تو رو ازم بگیره. جلوی همه آبرو ریزی نکن و زودتر از اینجا برو. اگه میخوای آبروت رو نبرم ساکت و آروم بگو. عروسی نمی کنی بگو. من همچین کاری نمی کنم. همه ی حرفامو زدم. تو هم اگه هرچه سریعتر این حقیقت رو قبول کنی دلت آروم میشه.